سلام بچه‌ها، چطورید؟ خوش اومدید به چنل آنیشو. خب خیلی وقت راجع به انیمه وان پیس من پستی نداشتم. گفتم حالا راجع به تمام کلاه اسیریا و خود اودا فکت هایی که ازشون وجود داره رو یه جا جمع کنم و بهتون بگم. وان پیس که اگه طرفدارش باشید میدونید که یکی از بزرگترین و پرطرفدارترین انیمه‌های دنیاه که سالهای زیادی در حال پخشه. تو این مدت هم خالق این اثر یعنی ایچیرو اودا کلی چیزای جالب درباره کاراکتراش بهمون نشون داد و گفته، مخصوصا از خدمه کلاه اسیریا. با من همراه باشید، بریم سراغ ویدیو. خب اول با اودا شروع میکنیم. اودا مانگاکای وان پیس طبق حرفایی که از بچگی رویاهاش گفته میگه که من هیچ وقت دوست نداشتم به شغل واقعی پیدا کنم، پس برای همین شروع کردم به مانگا نوشتن. ولی الان مطمئنم آرزو میکنه کاش مانگاکا نمیشد، چون طبق گفته‌های خودش مجبوره تا ساعت 2 شب کار کنه و 5 صبح از خواب بیدار شه تا مانگا عقب نمونه. این موضوع انقدر بهش فشار آورد که چند تا عمل هم برای کمرش انجام داده. الگوی اصلی اون آکیرا توریاما سازنده مانگای محبوب دراگون باله. خدا همیشه میگه که اگه میتونستی میوه شیطانی رو داشته باشه، اون میوه هاناهانا یا روبینه، چون اینجوری میتونه سریعتر مانگا بکشه. و اون توی یکی از این مراسم‌های شونن فستا با همسرش آشنا میشه. جالبه که همسرش اون روز نامی رو کاسپلی کرده بود. اون فقط یک بار موقع کشیدن مانگا گریه کرده و اون صحنه سوختن مری بوده. احتمالا خیلی هاتون هم درباره دوستی کیشوموتو با اودا شنیدین و واقعا هم این درسته. اونها هم به عنوان رقیب هم دوست برای همدیگه احترام زیادی قائلن. یکی از مثالهاش هم چپتر 766 مانگای وان پیسه. اودا به مناسبت تموم شدن داستان ناروتو توی جلد چپتر 766 وان پیس لوفی رو با ناروتو میکشه که دارن غذای مورد علاقه همدیگه رو میخورن. اودا گفته اگه لوفی تو دنیای ما بود اهل برزیل بود و یه آتش نشان میشد. وقتی لوفی سفرش رو شروع کرد کلاً 10 تا 11 روز طول کشید تا روی سرش جایزه بذارن. با اینکه اون یه دزد دریایی بدنامه که خیلی از اسمش میترسن، ولی حتی نمیتونه لباساش درست حسابی بپوشه و معمولا اوسوپ و سانجی کمکش میکنن لباساش بپوشه. احتمالا دقت نکردین که همه اعضای خانواده لوفی یک زخم زیر چشمشون دارن. تو خدمه لوفی آدمای با استعدادی هستن، ولی لوفی اونا رو بر اساس استعداد یا تواناییاشون انتخاب نکرده. لوفی از هر کسی که به نظر باحال بیاد دعوت میکرد تا توی خدمش باشه که از شانسش هر کدوم یه استعداد خیلی بزرگ داشتن. از اول اودا میخواست یک چشم زورو رو کور کنه، ولی نمیدونست کی باید این کار رو انجام بده، پس توی تایم اسکیپ کورش میکنه. اودا اسم خیلی از کاراکترهای وان پیس رو از روی دزدای دریایی واقعی برداشته. اسم زورو هم از روی لولونیس، دزد دریایی فرانسوی توی قرن 17 برداشته. توی گروه بدترین نسل فقط زورو که میوه شیطانی نداره. جالبه که اودا گفته اگه قرار بود زوروی میوه شیطانی داشته باشه میوه ماهی کایدو رو بهش میداده. البته بیشتر دوست داشت که یکی از شمشیرهای زورو و میوه رو بخوره، یعنی کلا با میوه خوردن زورو حال نمی‌کرده. اگه زورو دزد دریایی نبود مأمور پلیس میشد. زورو اول میخواست استاد سبک نیچوریو بشه، ولی بعد مرگ کوشینا سبک سانتوریو رو شروع کرد و بعد از استاد شدن توی هر کدوم از سبکا یه گوشواره به گوشش اضاف کرد. اون همیشه به خاطر اون شمشیر کوشینا که روی دندونش میذاره دندون درد داره و به خاطر هدفش این درد رو تحمل میکنه تا قوی تر بشه. سانجی اهل فرانسه است و اسم اون از کلمه سان درست شده. اودا این اسمو برای این به سانجی داد چون اول داستان به عنوان سومین کلاه اسیری وارد خدمه شد. کلمه سان به معنی سوم و به پسر سوم بودن سانجی هم اشاره داره و نه فقط خودش بلکه برادراش هم همینجوری هن. مطمئنم دیدید که بین خواهر و برادراش فقط موی سانجی مثل مادر و پدرش بلنده. در واقع به خاطر اینه که اون انسان و ژن‌هاش مثل بقیه تغییر نکرده
و رنگ موهاش هم عوض نشده. خیلی جالبه که سانجی به نامی که ازش کوچیک‌تره میگه سان و به روبین که ازش بزرگتره میگه چان. این یه نوع احترام گذاشتنه که باعث میشه جوان‌ترا احساس بلوغ کنن و کسایی که سنشون بیشتره احساس جوانی کنن. اگه میخوای درباره اصطلاحات اوتاکویی بیشتر مثل سان و چان این چیزا راجبش بیشتر بدونید، این ویدیویی که بالا صفحه میاد و ببینید. سانجی اینجوری احترام گذاشتن به زنان رو از زف یاد گرفته. بزرگترین ترس سانجی هم اینه که خبر فوت زف رو بشنوه و نتونه برای آخرین بار باهاش خداحافظی کنه. اون هر موقع ناراحت یا عصبی میشه دستش رو روی سرش میذاره تا مطمئن بشه کلاهخودی که توی بچگی سرش بود الان رو سرش نیست. این کار رو ناخودآگاه انجام میده چون براش تبدیل به یه وسواس شده. قبلا هم توی آرک آلاباستا به پرنس بودن سانجی اشاره شده بود وقتی که خودش رو به اسم مستر پرنس به کروکودای معرفی کرد. حتی زورا هم خیلی وقتا سانجی رو پرنس صدا میزنه چون به نظرش خیلی ناز داره. و یه نکته جالب اینه که همه اعضای خدمه یک بار یواشکی از سیگارای سانجی کشیدن تا ببینن چجوریه. اگه سانجی دوز دریایی نبود آرایشگر میشد. با اینکه منطقیش اینه که آشپز بشه، نمیدونم اودا چرا باید بگه آرایشگر میشه. روبین با مادر چیزای مشترک زیادی داره، مثل تاریخ تولد 6 فوریه و وایس اکتورشون هم که خانم یوروکی یاماگوچیه. روبین اگه توی دنیای ما بود اهل روسیه بود و اون تنها کسیه که لوفی مستقیم ازش نخواست توی خدمه عضو بشه. اودا گفته اگه قرار بود اعضای خدمه یک خانواده باشن، روبین نقش مادر اونا رو بازی میکرد. اون و اوسوپ همیشه موهای اعضای خدمه رو کوتاه و اصلاح میکنن. معمولا روبین به چیزای بامزه مثل گربه ها فکر میکنه ولی این رو به زبون نمیاره چون فکر میکنه به نظر بقیه جالب نیست. اگه روبین تو دنیای ما بود مهماندار هواپیما میشد. احتمالا براتون سواله که چرا همه اعضای خدمه لباسای تکراری میپوشن بجز نامی. این به خاطر اینکه نامی به بقیه زیاد پول نمیده. با اینکه زیاد بقیه پول نمیده کل اعضای خدمه بهش بدهکارم هستن. به گفته اودا نامی بعد از کاپیتان کورو بالاترین ضریب هوشی رو توی آبای شرقی داره. نامی توی انیمه اولین عضو خدمه بود که نشون داد ولی توی داستان اصلی اون سومین فرد خدمه است که نشون داده شد. نامی اهل سوئده و اگه تو دنیای ما بود معلم مهد کودک میشد. قبل اومدن چوپر به خدمه لوفی کم سن‌ترین عضو خدمه بود. چوپر خیلی باهوشه ولی دلیل رفتارهای ساده لوحانش به خاطر اینکه با جامعه انسانا آشنایی نداره. اودا با خلق کردن چوپر خواست نشون بده که نه تنها لازم نیست با یک نفر پیوند خونی داشته باشی، حتی نژادش هم مهم نیست. چوپر اگه تو دنیای ما بود اهل کانادا بود و معلم دبستان میشد. اوسوپ اگه تو دنیای ما بود اهل آفریقا بود. ریشه اسم اون از کلمه اوسو یا همون دروغه. البته انتخاب کردن اوسوپ به اسم باباش یعنی یاسوپ هم ربط داره. توی طرح‌های اولیه قرار بود اوسوپ دست راست لوفی باشه. با اینکه اون خیلی قویه ولی به خاطر نداشتن اعتماد به نفس نمیتونست از همه قدرتش استفاده کنه. تا قبل از آرک دروسوزا هم دولت جهانی اسم اوسوپ رو اصلا نمیدونست. دماغ اوسوپ 14 سانتی متر و اودا میگه اگه اون تو دنیای ما بود طراح گرافیک میشد. فرانکی اهل امریکاست و عاشق همبرگر و سیب زمینی سرخ کرده است. قبل اومدن اون توی خدمه لوفی نقاشی شبیه فرانکی کشید و گفت میخوام یه آدم این شکلی بیارم توی خدمه. فرانکی قبل تایم اسکیپ خیلی شبیه ملوان زبل بود. توی تایم اسکیپ هم با اینکه فرانکی میدونست بیشتر ارتقا دادن خودش اونو دیگه از حالت انسانی خارج میکنه، اما به خاطر دوستاش این کار رو انجام میده. اودا گفته اگه فرانکی تو دنیای واقعی بود خلبان میشد. اودا از اول داستان میخواست یک موزیسین اسکلتی به خدمه اضافه کنه ولی خب این طرحش نهایی نشده بود. اما توی چپتر 442 بالاخره بروک ما به داستان اضافه میشه.
قد بروک 2 متر و 77 سانتی متره و با اینکه اون یه آدم محترمه ولی آداب غذا خوردن اصلا بلد نیست و سر سفره کلی کثیف کاری میکنه. سانجی هم از این موضوع همیشه عصبانیه. بروک با 90 سال سن بزرگترین عضو خدمه است. اون برعکس بقیه اعضا روی بیشتر حرکاتش اسم مخصوصی نمیذاره. خدا گفته اون اگه تو دنیای ما بود اهل اتریش بود و یک کاراگاه میشد. به گفته اودا اگه جینبه توی دنیای ما بود اهل هند بود. تو دنیای وان پیس هم اون توی هیچ کدوم از 4 دریا به دنیا نیومده، چون جزیره اون دقیقا زیر ردلاینه و اهل هیچ کدوم از 4 دریا نیست. با اینکه توی انیمه فیشمنای زیادی دیدیم ولی اون اولین فیشمنی بود که از هاکی استفاده میکرد. اول قرار بود جینبه دشمن لوفی باشه و اگه دقت کرده باشید اوسوپ به عنوان یه دشمن بدجنس به جینبه اشاره میکنه، ولی اون تبدیل به یکی از دوست داشتنی ترین کاراکترهای وان پیس شد. اون تنها کلاه اسیری بود که توی آرک مارینفورد حضور داشت. جینبه تنها کسی که برای 2 تا یونکو یعنی بیگ مام و لوفی کار کرده. خدا گفته اگه یه مسابقه 2 بین اعضای خدمه باشه جینبه آخرین نفر میشه، چون اون کندترین عضو خدمه است. توی کلاه اسیریان فقط خون جینبه به خون لوفی میخوره. گروه خونی اونا افه و اودا گفته اگه جینبه دوز دریایی نمیشد احتمالاً مأمور ایستگاه قطار میشد. خب بچه‌ها ممنون که تا آخر ویدیو رو دیدید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک و سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعدی بدرود.